خدا گوید ای مخلوق نادان، به دنیا داده ام نعمت فراوان. بدادم دست و پای و چشم بینا، دلی دانا زبانی ساز گویا. به دنیا کرده ای ما را فراموش، منم سازم تو را اینجا فراموش. اگر توانی یک دلی بشکسته ای را شاد کن، اگر خدا مالت دهد بیچارگان را یاد کن. مال و دولت گر شود حاصل از فضل حق، جنت المأوا بخواهی مردمان را شاد کن، مردمان را شاد کن. آدمی بدنفس را نان دهانش میکشد، شخص بدگفتار را زخم زبانش میکشد. شوق شور نوجوانی را پی اشرت مبر، بی ادب را جنبش خون جوانش میکشد. خواهی که باشی شادمان، قرآن بخوان خواهر جان. به هر خواندن آیت خدا کند مغفرت. قرآن بخوان صبح و دم، نمی بینی درد و غم. اجل پروای پیغمبر ندارد، اجل پروای سیم و زر ندارد. اجل رسمی است رسمی آدمی زاد، که جانش می رود پروا ندارد، که جانش می رود پروا ندارد. پدر رنجان اصلا نرنجید، خطا گوید به حال او نخندید. زمانی که به سین او رسیدید، فشار زندگی اکنون بسنجید. عشق سودای سری بازار نیست، عشق محتاج کسی پولدار نیست. عشق پاک است و پاکان می رود، عشق گل و سراغ خار نیست. سفیداری بدن یک نوده و 100 برگ تر دارد. پسر در کوی عشق افتد، چه پروای پدر دارد. اگر فرزند قابل رفته از حالش خبر گیرد، ولی فرزند ناقابل گریبان پدر گیرد، گریبان پدر گیرد. هرگز نماز را ترک نکن، میلیون ها نفر در زیر خاک آرزوهایشان همین است که دوباره به دنیا بیایند و نماز را ترک نکنند، نماز را با جماعت بخوانند. یک مرتبه بازگردم به دنیا برای یک سجده، یاری که دلم برای او خار شده است. او جای دیگر به غم گرفتار شده است. من در طلب علاج خود جان کشم، او که طبیب ماست بیمار شده است، او که طبیب ماست بیمار شده است. زندگی مجبور سازد دیده گریان می شوی، بیمدار و خسته و زار و پریشان می شوی. می گزی انگشتی حیرت را بحر زندگی، بین 4 دیوار غم بی شبهه زندان می شوی. بین 4 دیوار غم بی شبهه زندان می شوی. زن ببخشد مرد را شیرینی های زندگی، هر که قدر زن نداند از خیرت بیگانه است.
ای کاش در این جهان سعادت می بود، نه درد و غم و نه جهالت می بود. دیدی عاقبت ساقی جانت شکست، آن عزیزت عهد و پیمانت شکست. دیدی ای دل عاقبت زخمت زدن، گفته بودم مردم اینجا بدن. دیدی ای دل دوستی ها همه بی‌وفاست، کمترین چیزی که می‌یابی وفاست. پدر روزی بمیرد خوار گردی، که به مادر خود بیزار گردی. بدان تو قدر آنها را شب و روز، به تار موی هر دو زار گردی، به تار موی هر دو زار گردی.